تو کهکشان راه شیری بعضی از منظومه ها 2 یا 3 ستاره دارن. منظومه شمسی هم که تا این لحظه 1 ستاره داشته و داره و اونم خورشیده. اما میدونستید مشتری تا مرز تبدیل شدن به ستاره هم پیش رفته؟ سیاره مشتری با اختلاف بزرگترین سیاره در منظومه شمسیه. اگه جرم بقیه سیاره ها با همدیگه جمع بشه، حتی نصف جرم این سیاره هم نمیشه. مشتری اونقدر بزرگه که در یک قدمی تبدیل شدن به ستاره قرار داشت. اگه جرم این سیاره 20 برابر بیشتر بود و به اندازه کافی سنگین میشد، فشار و دمای هسته اون برای آغاز همجوشی هسته‌ای کفایت میکرد و مشتری رو در مسیر ستاره شدن قرار میداد. جالبه بدونید شباهت‌های زیادی هم بین خورشید و مشتری وجود داره. مثلا چگالیاشون تقریبا نزدیک به همه. سیاره مشتری 73% هیدروژن داره و خورشید 71%. سیاره مشتری 24% هلیوم داره و خورشید 21%. خلاصه که اگه منظومه ما کمی متفاوت تر بود، مشتری الان به عنوان خورشید دوم در حال سوختن و درخشش بود. این مسئله گرچه تشکیل سایر سیارات رو نقض نمی‌کنه، اما احتمال شکل‌گیری حیات روی زمین رو بسیار کاهش میداد. چون برای سیارهایی که در منظومه‌های دوقلو هستن به ندرت منطقه مساعدی پیدا میشه که از یخ زدن یا تبخیر آب در امان باشه. درسته که مشتری ستاره نشد، اما تأثیر زیادی بر منظومه شمسی و باقی سیاره ها داره. و خب ما هم مشتری رو همینطور که هست قبولش داریم. شما چطور؟ نظراتتون رو حتما برام بنویسید و خب از اینکه تا انتهای ویدیو رو تماشا کردید سپاسگزارم. سابسکرایب و لایک و شیر با بقیه یادتون نره و تا یه ویدیو دیگه خدا نگهدار.